اعتصابات سراسری مردم کردستان در 22 تیر ماه علی‌رغم فشارهای نیروهای سرکوبگر رژیم جمهوری اسلامی ایران با موفقیت برگزار شد و مردم در اغلب شهرها و مناطق کردستان در استقبال از فراخوان حزب دموکرات کردستان ایران به طرز چشمگیری در اعتصاب سراسری شرکت نمودند. مردم در اغلب شهرها با تعطیلی بازار و مغازه ها، پوشیدن لباس آبی آسمانی، برافراشتن پرچم هایی به رنگ آبی آسمانی و پرچم کردستان و همچنین خاموشی چراغ های منازل در ساعت 10 شب به وقت تهران یاد و خاطره دکتر عبدالرحمن قاسملو را زنده نگه داشتند. این در حالی است که نیروهای رژیم به طور همه جانبی در تلاش برای ارعاب مردم و جلوگیری از برگزاری این اعتصاب بودند. اما از سوی دیگر و در ایران تحت سلطه جمهوری اسلامی ایران، حیدر مصلحی وزیر اطلاعات ایران روز جمعه 24 تیر ماه در سخنرانی پیش از خطبه های نماز جمعه تهران نسبت به تجدید فعالیت مخالفان دولت و هواداران جنبش اعتراضی این کشور هشدار داد. مصلحی گفته است که مخالفان دولت همراه با ضد انقلاب، منافقین و جریانهای برانداز در پی ایجاد شکاف در درون حکومت اسلامی ایران هستند. به گفته او، این گروه ها تلاش می کنند که میان مردم و مسئولان، میان گروه های مختلف وفادار به حکومت و میان گروه های مختلف مردم شکاف ایجاد کنند و مهمترین راهکار را برای این مقابله ها تبعیت کامل از ولایت و رهبری به عنوان عامل وحدت در جامعه دانسته است. نگرانی مقامات جمهوری اسلامی ایران از شدت گرفتن اختلافات درون حکومت در ماه‌های گذشته و پس از بروز اختلاف میان رئیس جمهوری و رهبر ایران بر سر تصدی وزارت اطلاعات توسط آقای مصلحی شدت گرفته است. همچنین حیدر مصلحی در سخنانی گفت که ما درون اپوزیسیون رخنه کرده ایم و فضایی بی‌اعتمادی میان سران مخالف دولت ایجاد شده است. و در خبری دیگر آمده است که دبیر ستاد حقوق بشر قوه قضایی ایران اقدام نهادهای بین المللی در تعیین گزارشگر ویژه برای بررسی وضعیت حقوق بشر در ایران را غیرقانونی خوانده است. محمد جواد لاریجانی تعیین گزارشگر ویژه حقوق بشر برای ایران را یک جانبه و بدون مبنای قانونی خوانده و به خبرگزاری دولتی ایران ایرنا گفته است جمهوری اسلامی ایران با شخص گزارشگر ویژه حقوق بشر مشکلی ندارد، اما تعیین گزارشگر برای وضعیت حقوق بشر ایران قابل قبول نیست و ما این موضوع را نخواهیم پذیرفت. اما در خبری دیگر و طبق آخرین گزارش ها، نیروهای سپاه پاسداران و ارتش جمهوری اسلامی ایران در پی عملیات های گسترده که در روزهای اخیر در نوار مرزی کردستان عراق آغاز کرده بودند، امروز با نقض قوانین بین کشوری با عبور از خط مرزی وارد خاک اقلیم جنوب کردستان شدند. شایان ذکر است که این عملیات با شرکت چندین هزار نظامی و پشتیبانی هلیکوپتر و سلاح‌های سنگینی همچون توپ و تانک در منطقه مرزی زله و دولاکوکا در جریان است. این تحرکات نظامی با عکس العمل نیروهای گریلای پکاکا مواجه گشته و سبب درگیری شدید بین نیروهای گریلا و نیروهای نظامی جمهوری اسلامی ایران شده است. بینندگان تلویزیون تیشک، درود بر شما. با برنامه صفحه دیگر در خدمت میهمانان برنامه، موضوعات مطرح شده را مورد بحث و گفتگو قرار خواهیم داد. ابتدا درود بر جناب آقای شاهو حسینی به عنوان نماینده حزب دموکرات کردستان ایران در خارج از کشور. شما آقای پورکریم و همچنین با خدمت مهمونان عزیز شما، امیدوارم که شب خوش و خوبی داشته باشیم. بله، و درود بر شما جناب آقای سازگارا. من هم عرض سلام و ارادت دارم خدمت شما مهمانان عزیزتون و همه بینندگان گرامی.
بله، و در ادامه برنامه در خدمت جناب آقای نوریزاده، علیرضا نوریزاده، نویسنده و تحلیلگر سیاسی هم خواهیم بود. ابتدا آقای سازگارا، جناب علی بفرمایید که از اعتصابات و نافرمانی مدنی مردم کردستان جناب علی چه تفسیری دارین؟ چگونه تفسیر میکنین اعتصابات مردم کردستان رو در 22 تیر ماه؟ والا به نظر من یک بار دیگه کردهای ما نشون دادن که در مبارزات ضد استبدادی و آزادی خواهانه به حق پیشرو هستند و انسجام خیلی خوبی دارند و در واقع راه گشایی کردند. به نظر من کل مبارزات آزادی خواهانه ملت در مرحله قرار داره که بعد از یک سری استریت پروتست، یک سری تظاهرات خیابانی و مشروعیت زدایی از استبداد دینی حاکم بر ایران، باید بتواند گذار بکنه به اکشن هایی که اون اکشن ها به شکل نافرمانی های مدنی، به شکل عدم همکاری ها با حکومت و نهایتا هم بتواند ارتقا پیدا بکنه به اعتصابات گسترده، در واقع آکشن هایی که من حیث مجموع حکومت رو به مرحله فلج سازی میبره. من فکر میکنم اونچه که در کردستان اتفاق افتاد به عنوان یک قدم محکم و یک راه گشایی بسیار حرکت خوبی بود، صرف نظر از این که حالا عمق و وسعتش چقدر بوده، چقدر حرکت تونسته گستردگی به دست بیاره، اما نفس خود کار بسیار کار خوب و راهگشایی است که امیدوارم که در یک برنامه ریزی استراتژیک همراه با سایر بخش‌های جنبش بتواند که قدم‌های آینده را هم برداره برای حرکت‌های نهایی که به هر حال سرنوشت این استبداد دینی حاکم رو معلوم کنه. بله، جناب آقای شاه حسینی، جناب علی به عنوان نماینده حزب دموکرات کردستان ایران در خارج از کشور، چه تفسیری از اعتصابات 22 تیر ماه مردم کردستان دارین؟ آقای سازگارا گفتن که در واقع میتوان به عنوان یک راهگشا از این اعتصابات یاد کرد، یک راهگشا برای اعتراضات مردمی در سراسر ایران. آیا چه شد که مردم کردستان در 22 تیر ماه بدین گونه یک نافرمانی مدنی دیگر را برگزار نمودند و یک بار دیگر به جمهوری اسلامی نگفتند در واقع؟ با سلام مجدد خدمت آقای سازگارا و شما و بینندگان عزیز، همطور که آقای سازگارا گفتن، من فکر میکنم که انسجام و سازماندهی که در کردستان حاکم هست باعث اصلی این حرکت می باشه، حرکتی که متاسفانه در سر تا سر ایران تشکلی به اون صورت منسجم وجود نداره که بتونه از همچنین تجربه ای استفاده کنه. چه کسانی در واقع پشت این قضیه بودند و چه کسانی سازماندهی کرده بودند این قضیه را که اینجوری بدین شیوه برگزار شد؟ خدمت رو عرض می کنم که ببینین که 22 تیر ماه هر سال سال روز ترور دکتر عبدالرحمن قاسملو دبیرکل حزب دموکرات کردستان ایران می باشه. دکتر قاسملو علاوه بر این که دبیرکل حزب دموکرات کردستان ایران بوده، شخصیت جهانی، شخصیت منطقه‌ای و شخصیت محبوب برای مردم کردستان ایران و سایر نقاط بود. ترور دکتر عبدالرحمن قاسملو در حینی که می رفت برای مسئله مذاکره و حل مسئله کردستان با نمایندگان جمهوری اسلامی بشینه و صحبت کنه و در سر میز مذاکره ترور شده، یک نوع واکنشی را از طرف مردم کردستان و مردم سر تا سر ایران ایجاد کرده که این واکنش هر سال در 22 تیر ماه با فراخوان حزب دموکرات کردستان ایران و امسال علاوه بر حزب دموکرات کردستان ایران، دیدیم که جناب آقای صدیق کبودوند در سیاه‌چال‌های زندان جمهوری اسلامی
این روز را به عنوان روز مبارزه علیه تروریسم دولتی اعلام کرد و خواهان این شد که مردم به خیابان‌ها بیان و اعتصاب کنند. مجموع این حرکات و واقعیت و حقانیت خواست مردم کردستان و محبوبیت دکتر قاسملو و رهبریت حزب دموکرات کردستان ایران در تشکل و سازماندهی مردم کردستان موجب شده که مردم به خواست احزاب کردستانی مخصوص حزب دموکرات کردستان ایران جواب بدن و به خیابانا بیان. این مسئله نه تنها در 22 تیر ماه بلکه در روزهای دیگه که همچنین موضوعی هست، مردم کردستان به خیابانا میان و جواب و فراخوان حزب و پاسخگو هستند. اگر ما بتونیم در سر تا سر ایران یک همچین تشکلی داشته باشیم، سازماندهی داشته باشیم که بتونن مردم رو به نافرمانی مدنی دعوت کنه و سازماندهی کنه، فکر میکنم سرنگونی جمهوری اسلامی چندان مشکل نباشه. بله جناب آقای سازگارا، آقای شاه حسینی در خصوص نافرمانی مدنی در سطح ایران صحبت کردند که یک تشکلی باشه که همه مردم ایران رو دعوت کنه به یک نافرمانی مدنی. آیا چه موقعی این میسر خواهد شد که همه مردم ایران با هم پشت هم و در واقع یک صدا به یک نافرمانی مدنی برن؟ ببینید، مسئله تشکل سراسری در جنبش با توجه به شکاف های موجود جامعه ایران، با توجه به لایه های گوناگون اجتماعی و سیاسی که ما داریم، در حال حاضر بخواد اگر تجلی پیدا کنه در یک فرد یا در یک جریان، نه مقدور اصلا نه مطلوبه. برای اینکه مقدور نیست، برای اینکه یک جریان خاص یا یک گروه خاص یا یک فرد خاص نمیتواند راهبری کنه همه بخش‌های جامعه ما رو، نمایندگی کنه همه بخش‌های جامعه ما رو، و مطلوب نیست اصلا، برای اینکه ما پروژه‌مون دموکراسی برای ایرانه و معلوم نیست اگر در مرحله مبارزه یک نفر یا یک جریان همه کارها رو بخواد انجام بده، فردا ما شما قادر باشی که راه جا رو باز بکنی برای اینکه همه بخش‌های جامعه بتونن مشارکت داشته باشه. بنابراین مدلی که میتواند چنین خواسته ای رو تضمین بکنه، مدل انتخابی است که مثل کنگره ملی افریقا یا مثل مجلس ملی فلسطین بتواند در همین مرحله مبارزه هم گروه های مختلف، بخش های مختلف، لایه های مختلف بتوانند آزادانه رأی بدن، کنگرهشون انتخاب کنن و اون نهاد بتواند مبارزه رو راهبری بکنه. اینکه چگونه این شکل بگیره و چگونه در واقع می شود به انجام رسون دیگه حالا بحث مفصلی است که طبیعتاً جاش اینجا نیست، ولی من حیث المجموع میشه گفت که الان فرصت مناسبی است و در واقع وقتش رسیده که جنبش از حالت برنامه ریزی دیسنترالایز و غیر متمرکزی که داشته سیر بکنه به سمت ایجاد یک مرکزیت انتخابی در واقع سنترالایزی که بتونه اکسیون های پیچیده تر از تظاهرات خیابانی رو هم طراحی بکنه هم به اجرا در بیاره. بله. اتفاقا این بحث این روزها در محافل مختلف سیاسی